تو الان باید خونت باشی و مراقب شوهرت باشی. به فکر دخترت نیستی مامان که ممکنه دلتنگت باشه؟ فقط فکر دامادتی. شما اولین مادر تو دنیا هستی که از اومدن دخترت به خونش ناراحت شده. ای بابا، من دارم برای خوبی خودت میگم. خوبی منو ول کن، شما که اصلا به فکر من نیستی. اینو ول کن. خبر جدیدو شنیدی؟ اسین نامزدیشو با الینا به هم زده. ها؟ چی داری میگی؟ راستشو میگم. به شما کسی نگفت؟ من فکر کردم الان همه خبر دارن. آخه دلیلش چی بوده؟ چرا این کارو کردن؟ نمیدونم. حتما یه بیادبی کرده. نه الینا اینطوری نیست. اون دختر واقعا دختر مؤدبیه. خیلی با نزاکت و با اخلاقه. مامان، به نظر شما همه دخترای دنیا مؤدب و نجیب و فرشته هستن بجز دختر خودتون؟ از این حرفتون حسودی میشه. نه دخترم، این بار نباید بهش بی‌انصافی بشه. اون قبلا به خاطر ما خیلی ضرر کرده. چرا به خاطر ما؟ اول شوهرش ولش کرد، بعدش هم نامزدش ولش کرد. پس این به این معناست که مشکل از دختره هستش، تقصیر ما نیست. راجع به شوهر اولش گفت که تعادل روانی نداره و ما هم اینو قبول کردیم. اما حالا اسین هم تعادل روانی نداره؟ دخترم، پس تو با اسین صحبت کن، اون به حرفت گوش میکنه. بگو اینطور نیست. ببخش مامان، تو رو خدا من نمیخوام تو این کارا دخالت کنم. نجمه، چایی بیار دیگه. چقدر دیر کردین دختره. سلام علیکم خاله جان. علیک سلام دخترم. شما چطوری؟ من خوبم دخترم. بیا بشین. خب حالتون چطوره خاله؟ خدا رو شکر من کاملا خوبم عزیزم. الینا تو حالت چطوره؟ خوبم. یه وقتایی با خاله بهمون سر بزن. از خونه نشستن خسته نمیشه؟ چی کار کنم از دستش؟ قبلا رامشا بود و به زور از دستش میکشید و اینو میبرد بیرون، اما الان که تنها شده دیگه خیلی سخت میره بیرون. خاله جان این چه حرفیه میزنین؟ به من اجازه بدین دستشو میگیرم و میبرمش بیرون. این که درست مثل خواهر کوچیکمه. عزیزم یه چیزی بپرسم ناراحت که نمیشی؟ نامزدت با تو قهر کرده؟ اسین قهر نیست، نامزدی رو به هم زده. نامزدی رو به هم زدی؟ اما چرا؟ چی داری میگی تو؟ اینو که از خودش بپرسین یا از حنا بپرسین، چون بی اجازه اون هیچ کاری نمیکنه. فقط به خوشحالی اون فکر میکنه، نه خوشحالی نامزدش. تا جایی که به نامزدت مربوط بشه من ازش میپرسم و حتما بهت میگم. اما این وسط چرا حرف حنا پیش اومد؟ حنا همه کار است. واسه خرید رفتن بهم دستور میده با اون برم. به خاطر خوشحالیش طلای جهیزیه‌مو مجبور میکنه که بدم به اون. طلا؟ چه طلایی؟ همون طلایی که تو عروسی رامشا استفاده کردم. حتی شما هم خوشتون اومد. خب اون طلا به حنا چه ربطی داره؟ یه روز اومده بود خونم، واسه عروسی دوستش میخواست. منم بهش جواب رد دادم، ولی اون سیرش پیش اسین هم رفته بود. کدوم عروسی؟ چطور عروسی؟ عروسی کی آخه؟ اینا نمیدونم، ولی فقط اینو میدونم که دلم نمیخواست طلا رو بهش بدم. واقعا مجبور شدم. اگه اسین اصرار نمیکرد من این کارو نمیکردم.